راستش جانان خواهر ناتانی عمو اشفاقه. اشفاق خواهر و برادر ناتانی هم داره؟ پس چرا من چیزی نمیدونستم؟ خب با اشفاق صحبت میکنم. ممنونم. تو واقعا میخوای اون دختر رو براش خواستگاری کنی؟ آره نوشین، من خیلی راجبش فکر کردم. میدونیم اصلا دلم نمیخواد پسرم از دست بدم. به خاطر خوشبختیش این کار رو انجام میدم. مشکل من بیشتر با خانواده جانان بود، اما رحیم بهم گفت که اون خواهر ناتنی اشفاق. آره شنیدم. کیه؟ بله بفرمایید. سلام، وقت بخیر. اینجا خونه خانم جانانه؟ بله جانان خودمم. یه بسته برای شما دارم، لطفاً اینجا رو امضا کنید. بذاریدش داخل. ممنونم. خواهش میکنم. آقا اظهار اینا رو فرستاده. حالا چی کار کنم؟ بهش گفتم این کارو نکنه.